خب خود من مسیر کاری که برام اتفاق افتاده این بوده که خب من از بچگی شروع کردم، یعنی همش من یه بچه تنهایی بودم و همش دوست رو نقاشی بودم، یعنی نه تو کوچه میرفتم، یادم تو کل بچگی من فکر کنم فقط یه بار تابستون 2 ماه رفتم تو کوچه با بچه ها بازی کنم، بقیهش همش من تنها توی خونه بودم و داشتم یه نقاشی میکردم یه بازی میکردم. بعد خب بعدش پدرم خب نقاشی میکرد، یعنی نقاشی میکرده توی جوانیاش با یه سری از آرتیستایی که خب اون موقع هم جوان بودن، الان خب ادامه دادن و معروف شدن، مثلا آقای ضیاءالدینی، آقای هارون تخته، چون پدرم سنندجیه، توی سنندج بود و خب بعد از اینکه وارد ارتش شدم دیگه کار نکردم و بعد از اینکه من خب یکم بزرگتر شدم با من شروع کردن به نقاشی کردن و مثلا خیلی از چیزهایی که من مثلا بلدم بیاد توی کارم انجام میدم خیلی مقدار زیادیش از پدرم یاد گرفتم. خب من مثلا توی 13-14 سالگی مثلا میتونستم ساخت و ساز کنم. بعد از بچگی هم خب من یه چیزی که داشتم این که خیلی دوست داشتم هر چیزی رو بکشم، یعنی بازی که من با مادرم داشتم این بود که من همین میمدم چه مادرم و میگفتم چی بکشم، مادرم میگفت مثلا برو این رو بکش، برو این دیوار رو بکش، برو اون گل رو بکش، برو اون ساعت رو بکش، یا فلان چیز، یا ذهنی، یا هر چی. هی میگفت من میرفتم میکشیدم میاوردم بهش نشون میدادم بعد میگفتم حالا چی بکشم. یعنی این یه چیز خنده‌داری بود که مادرم همیشه تعریف میکرد. و خب من بچگی هی یاد گرفتم که به همه چی هی نگاه کنم، یعنی یه مرضی پیدا کردم که نگاه کنم به همه چی که هر چیزی چجوری دیده میشه. برای هر نقاش دیگه ای هم این ماجرا فرق، یعنی ما مثلا توی نقاشی های دوره برنوبستا خب اون تکنیکی رو که مثلا توی دوره رنسانس یه جورایی اختراع میشه توسط یه سری آدم، اونجا اصلا وجود خارجی نداره، ولی خب ما یک عالمه کار اونجا میبینیم که شاهکاره. یا توی آرتیست های مختلف، چه دوره مدرن، چه معاصر، چه هر موقعی، چه نقاشی روی غار، مسئله تکنیکی چیزیه که جزء کاراکتر یه آرتیست و خب اون آرتیست طبق اون چیزی که بزرگ میشه باهاش و زندگی میکنه برخوردهای متفاوتی میتونه با تکنیک داشته باشه. برای همین این حرف که یه آرتیست حتما باید مسلط بشه به تمام تکنیکایی که وجود داره که هر کاری خواسته بتونه بکنه، این حرف درستی نیست. آره میگم مثلا مثل این میمونه که شما بگین هر کسی تو زندگیش باید ریاضیش خوب باشه اگه بخواد خوب زندگی کنه. لزوما اینطوری نیست. ما خیلی آدمای موفقی داریم که اصلا ریاضیشون خوب نیست. و هیچ چیزی لازم نیست. ولی چیزی که لازمه اینه که اون خصوصیاتی که اون آدم داره چه بر اساس ژنتیکش، چه بر اساس تربیتش، چه بر اساس تجربیاتش، این خصوصیات توی هر آدمی شکل میگیره، چه تو زندگیش چه تو کارش. و خب اون خصوصیات همیشه چیزیه که اون آدم رو جدا میکنه از بقیه آدم. حالا در مورد هر آدمی دوتا اتفاق میفته، این خصوصیاتش یا تبدیل به ضعف میشه یا تبدیل به قدرت میشه. و من اینو خب تو طول زندگیم خیلی تجربه کردم، یعنی حالا در مورد کار هم اینطوری هست، منتها تو خود زندگی هم همینطوری، یعنی معمولا اون چیزی که نقطه ضعف یه آدم حساب میشه نقطه قدرتش هم هست، یعنی به خاطر اینکه اساسا چیزیه که اون آدمو جدا میکنه از بقیه. و اگه قرار بود ما تعیین کنیم که خب یه سری خصوصیاتی هست مثل تکنیک بلد بودن
توی زندگی که اگه هر کی بلد باشه میتونه خوب زندگی کنه یه چیز خیلی بی‌معنی. یعنی هر کسی بستگی داره اون چیزهایی که داره رو چجوری استفاده میکنه. حالا میگم مثلا ما خب یه آدم نقاش نایب داریم، نقاش های دیگه اصلا دیگه مقرر نیستن ولی کارشون خیلی خوبه.